در اینترنت از جانب طرفداران جبهه مقاومت ملی افغانستان یک ویدیوی نو احمد مسعود رهبر این جبهه ضد طالبان نشر شده است. این اولین دلیل ظهور احمد مسعود در مظهر عام در تقریبا 2 ماه اخیر است که رسانه‌ای می شود. بار اخیر روز 4 سپتامبر در یک نشست با اشتراک شخصیت‌های با نفوذ پنجشیر سخنرانی کرده بود، ولی بعد تصرف این ولایت از سوی طالبان بجز از نشر چندین بیانیه صدایی دیگر از خود در مظهر عام درک نداده بود. در ویدیوی نو که همگی 71 ثانیه است و شبانه ثبت شده است، احمد مسعود در جمعی از مردم سخنرانی میکند و از فداکاری های مردمش ستایش میکند. کی و در کجا ثبت شدن این ویدیو معلوم نیست. کبیر وثیق سابق معاون والی ولایت پنجشیر روز 1 نوامبر در صحبت با خبرگزاری روسی تاس خبر داده بود که رهبر این جبهه احمد مسعود در حال حاضر در قلمرو تاجیکستان قرار دارد و تلاش دارد تا پشتیبانی کشورهای مختلف را برای مبارزه با رژیم نو طالبان به دست بیاورد. سر و صداها درباره در تاجیکستان قرار داشتن احمد مسعود قریب 2 ماه باز میچرخید، ولی کبیر وثیق اولین نماینده جبهه مقاومت ملی افغانستان بود که این خبر را تصدیق کرد. و دنبال نمایندگان جبهه مقاومت ملی افغانستان یک مدت در تاجیکستان قرار داشتن احمد مسعود را تصدیق کردند، ولی گفتند که او همان روز 1 نوامبر به پنجشیر برگشته است. ویدیوی نو احمد مسعود ظاهرا برای آن نشر شده است که سر و صداها درباره ترک افغانستان کردن او را خاموش می‌سازد. به فرق از دیگر کشورهای منطقه و بازیگران بزرگ بین المللی، تاجیکستان از اول نسبت به طالبان موقع شدید گرفت و گفت حکومت را که در آن به نمایندگان اقلیت‌های قومی افغانستان بخصوص به تاجیکان آن کشور جایگاه شایسته داده نشود اعتراف نخواهد کرد. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان چند بار گفت تاجیک‌ها 46% اهالی افغانستان را تشکیل می‌دهند و باید در حکومت جایگاه سزاوار داشته باشند. امامعلی رحمان همچنین با صورت آشکارا از جبهه مقاومت ملی افغانستان که تحت رهبری احمد مسعود به ضد طالبان می‌جنگد طرفداری می‌کند و پاکستان حامی اساسی طالبان را به برگزاری مذاکرات بین طالبان و تاجیک‌های افغانستان در شهر دوشنبه متقاعد کرد. پرزیدنت تاجیکستان همین طور طالبان را ایدار می‌کند که افغانستان را دوباره به لانه تروریسم بین المللی تبدیل داده ایستادند.